خب بسم الله الرحمن الرحیم، عرض سلام و ادب خدمت دانش آموزان عزیز. انشالله که حالتون خوب باشه. میلاد با سعادت امام جواد و محمدتون تبریک میگم. امیدوارم که بتونیم از فضایل این ماه و این روز کمک بگیریم و استفاده کنیم. ارزم به حضور شما، من دیشب چند تا سوال فرستادم تو گروه. حالا درسته یه مقدار متاسفانه دیر شد، این سوالا رو من دونه دونه می‌نویسم، پای تخته با هم بررسی کنیم. هر کسی میدونه سوالا رو بگه، من میکروفونش رو باز کنم توضیح بده برام. اولین سوالی که فرستاده بودم این بود، گفته بودیم که تبدیل دی تجانس به مرکز و پس سوال یک، تبدیل دی تجانس به مرکز او و نسبت هفتم است. اگر او آ مساوی 8، فاصله نقطه آ از مجانسش چقدر است؟ عیبی نداره. حالا گفتم من متاسفانه خیلی دیر شد این برگرم خواستم بذارم یکم فکر کنن. حالا اونایی هم که اینجا هستن میتونن یکم فکر کنن، اگه به جوابی رسیدن بگن. کسی اگه از دیشب هم حل کرده آقای سماواتی بکن، بذار من باز کنم بکن تو بفهم. سلام استاد. سلام آقا. استاد فکر کنم باید اینطوری باشه، الان گفته او آ 8 سانتی متره، یعنی او آ پرین میشه 8 ضرب 7 دوم. خب بعد او آ پرین رو منهای او آ میکنیم، فاصله نقطه آ از آ پرین به دست میاد، درست؟ یعنی میشه 56 دوم منهای 8. آره اجازه درستش کنم، من میکروفون تو ببندم. ببینید بچه ها، این فرض فهم نقطه او هستش، این هم نقطه آ. خب وقتی میخواین تجانس آ رو به دست بیارن، میان از آ به او وصل میکنن، این پرختر در نسبت ضرب به این نقطه میرسیم مثل نقطه آ. میگیم که آ آپریم مجانسه آ به مرکز او و نسبت هفته. از این نتیجه میگیریم که او آقین مساویس با کا ضرب در او آ، کایمون هفت دومه، او آیمون هم هشته. هشت پایین ساده میشه 4 28. من چی رو میخوام؟ من اندازه آ آقین رو میخوام. اندازه آ آقین میشه اندازه او آقین منهای او آ، یعنی 28 منهای 8 که میشه چند؟ عدد 20. اینم به همین راحتی. اجازه تا سوال بعدی بگیم. اونایی که نرسیدن روی سوالا فکر کنن، الان سوالا رو دارن میبینن، حتما بعد از کلاس دوره حل کنن، یا اگه تو این فرصتی که من دارم تخته رو پاک میکنم یه مقدار فکر کنید تا یاد بگید که سوالا چی هستش. سوال دوم، چون تمرینای کتاب تو این قسمت ها خیلی کم هست، سوال دو بچه ها این هست، گفته که مثلث متساوی الاضلاع ABC به طول ضلع دو رادیکال سه.
راه با یک تجانس به نسبت سه به مثلث آپرین بپرین سپرین تصویر میکنیم، تصویر میکنیم نسبت مساحت مثلث آپرین بپرین سپرین به محیط آن را حساب کنید. فکر کنید یه چند لحظه تا یکی از دوستانتون بگه. خب هر کس آمادگی داشت بگه، من میکروفونشو باز کنم. آقای سماتی اجازه یه نفر غیر از شما بگه. رضایی هم میخوای شما بگی؟ تازه با این سوال آشنا شدم. انشاءالله که بلا دور باشه آقای چهاردوری. بله آقای رضایی هم بله. تازه فیثاغورس هم نمیخواد. آقای چهارداری عکسشو بفرست تو گروه شاد. بذارینم من گروه شایدتون بازه؟ بله بازه. اونایی که حل کردن میتونن عکسشو بفرستن تو گروه شاید، یا اگه کسی خواست میتونه بگه من میکروفونشو باز کنم توضیح بده. آقای فرخ نیام بله.
بفرما آقای رزان کجا رفتی؟ آقای فرخیان بفرم. سلام استاد. سلام پسر جان. استاد مثلث ABC طول حنزلش دو رادیکال سه، اگه اینو با نت سه تجانس بدیم زل های جدید میشه دو میشه سه ضرب در دو رادیکال سه که زل های جدیدش میشه 6 رادیکال سه. درسته؟ بعد مثلث A'B'C' مساحتش به دست میاد میشه رادیکال سه چهارم زل به توان دو. بله درسته. که استاد مساحتش رو به دست میاریم، محیطش هم میشه مجموع تمام اضلاع، یعنی میشه 3 تا 6 رادیکال 3. بعد تقسیم کنیم بعد. درسته. خب من میتونم تو قطع کنم تا توضیح بده. ببینید بچه ها، گفتیم که تجانس طول رو کا برابر میکنه، اینجا کا 3 هستش. بعد از طرف دیگه این دوتا مثلث با هم دیگه متشابه هم میشن، این دوتا مثلث با هم متشابه هم خواهم بود. آیا حاتم من نمیدونم مشکل چی هستش، یه بار خارج شد دوباره وارد برنامه شد شاید مشکل حل بشه. میگیم که مثلث A'B'C' B'C' متشابه با مثلث ABC. نتیجه طول A'B'C' B'C' میشه کا برابر طول AB. کا اینجا چنده؟ سه. پس میشه سه ضرب در پرانتز دو رادیکال سه که اگه سادش بکنیم میشه 6 رادیکال سه. مساحت یک مثلث متساوی الاضلاع فرمول داره دوستان، رادیکال سه چهارم A2. اگه کسی یادش رفت همین حرفی که رضایان زد، میتونه ارتفاع رو بره خودش به دست بیاره. تازه کار قشنگتنی که از سینوس هم کمک میکنه، چون مساحت رو با سینوس هم میشه حساب کرد. پس میشه رادیکال سه چهارمه، آ چنده؟ 6 رادیکال سه. 6 رادیکال سه به توان چند؟ به توان دو. پرانتز هم نمی کنه. خب 6 به توان دو 36، با این ساده میشه 9، اونم میشه 3، پس میشه 27 رادیکال سه. محیطش، محیط A'B'C' B'C' اینجا خود محیط ها، چون تو بعضی از مواقع ما نصف محیط رو پی میگیریم، محیط یک مثلث متساوی الاضلاع میشه 3 برابر زل، پس میشه 3 پرانتز 6 رادیکال 3 که میشه 18 رادیکال 3. پس اگه اس بر پی بخوام تقسیم کنم، اس تقسیم بر پی میشه 27 رادیکال 3 تقسیم بر 18 رادیکال 3. سه ها با هم ساده میشه، جواب میشه چقدر؟ 3 دوم. این هست. حتی من یه اشتباهی کردم اینجا، این زل من میشه 9 رادیکال 3. آره اینجا 9، اینجا این درسته؟ نه درسته دیگه، 6 رادیکال 3. من اشتباه نکردم؟ نه درسته. شیش به توان دو 36، 9، آره 27، درست. من اشکنم تو نوشتم، یه لحظه شک کردم. خب اینم از بریم ازم بوضوع شما. بریم سوال بعدی رو بگیم. من اکسینم بپرسیم براتون.
خواهش میکنم. گفتم خدمتتون شنبه می تعداد اینطوری بودم. الان شما صحبت دارید بچه ها، یه لحظه های ملکیان کارتون دارید. با سلام خدمت دانش آموزان عزیز، با کسب اجازه از استاد محترم. بچه ها من تعداد کمی میبینم توی کلاس، واقعا موندم. کلاس هندسه، از اون طرف خانواده هاتون درخواست دارن که کلاس تقویتی برای ما بذارین، ولی الان میبینم واقعا حضور ندارید. این یه پارادوکس بر من غیر قابل حله. بچه هایی که اسامیشون رو میخونم اینا غایب هستن. حالا در اگر حضور دارید در کلاس، نتونستید توی اسکایروم برای ما حاضری بزنید، به من زنگ بزنید یا توی ایتا تو پی وی برای من پیام بدین که حضور داشتین در کلاس، وگرنه من تا هر زنگ بهتون فرصت میدم. اگر حضور خودتون رو در کلاس اثبات نکنید، حتما باید ولیتون بیاد اینجا حضوران برای ما توضیح بده که چرا در کلاس غایب بودید. من اسامی غایبین رو میخونم، اگر حضور دارین برای یه جوری در نوعی که میدونین حضور خودتون رو برای من ثابت کنید. آقای آجیلی، آزاد داور، تاجی، حاجی بابایی، دور امامی، ربانی، رمضانی، سلمانی، سماواتی، شمسی، عبداللهزاده، عسکری، کریمی، محی‌الدین، مرتضوی، موسوی، میرزا کریمی و آقای یعقوبی. واقعا شرم‌آوره. ما به نوع خودمون خجالت میکشیم از محضر استاد. با این شرایط سخت اومدیم برای شما مهیا کردیم کلاس رو، بعد اینطور حضور. حالا اون بچه ها، من میرم بالا چک میکنم. بچه ها اگر حضور داریم، اسامی که خوندم حاضر هستین در کلاس، یه طوری به من اطلاع بدید، وگرنه فردا حتما ولیتون باید بیاد اینجا حضورم در ما توضیح بده. ببخشید استاد. ممنون. دوستان مطلع هستن دیگه، این پیگیری ها به خاطر این هستش که شما سر کلاس باشید و یه چیزی یاد بگیرید که آخر حساب به مشکل نخورید. متاسفانه الان تو این فضای مجازی خیلی از بچه ها کمتر حضور دارن، میان یه حاضر میزنن میرن. به این بحث این هستش که بالاخره شما باید این محتوی درسی رو یاد بگیرید. اینطور هم نیستش که تو آخر عمر اون مدارس به این شرایط باشه. حتما انشاءالله بعد از این شرایط بهتر از این میشه و شما تو سال آینده بچه ها میخواید کنکور امتحان بدید. دیدید که سال گذشته که اینقدر شرایط بدی بود، امتحانهای و کنکور رو به صورت حضوری برگزار کردن. کنکور پارسال هم جز کنکورهایی بود که واقعا تو این چند سال گذشته بسیار سالا سخت بود. با اینکه شرایط کرونا بود کنکور رو راحت نگرفته بودن. حالا امتحانهای هم نرم معمولیش بود. بعد یه 20% رو تو امتحانهای یه فصل آخر کتاب به صورت عرضم بزرگ شما سالات انتخابی قرار دادن. پس یک مقدار کم لطفی میکنن دوستان که توی کلاس حضور ندارن. باور بفرمایید، من میتونم تو خونم بشینم خیلی راحت تر، مثلا این که بلند میشم میام مدرسه، میگم خب مدرسه اسکای روم داره، اگه کسی توی سایلو متوجه نشه میتونه از من بپرسه، میتونیم صحبت بکنه، تخت سیاه هستش. یه مقدار شرایط کلاس مهیا بشه. حالا اونایی که کم لطفی میکنن مطمئنا ضرر خواهند کرد، بهشون هم اطلاع بدید دیگه. این نوبت ما مثل نوبت اول بر اساس یک ورقه امتحانی سال امتحان نمیگیریم که همه برن از اون همدیگه بنویسن. من مطمئن بودم تو کلاس شما حداقل دو سومتون رو همدیگه نوشته بودید. میتونستم دونه دونه ثابت کنم، حالا درگیر این ماجرا نشدیم، ولی مطمئنا نوبت دوم نمیذاریم همچین اتفاقی بیفته و فقط بخوایم بر اساس یک ورقه امتحانی که حالا شما رو نمیبینیم امتحان بدیم و نمره بهتون بدیم. یه جوری دیگه حتما نمره میگیم که حالا اون آدمی که زحمت میکشه و اون آدمی که زحمت نمیکشه تفاوتش مشخص میشه. سوال گفتیم که دو دایره به شعای 3 و 5 و خط المرکزین 8 مماس یکدیگرند. اگر تجانس مستقیم باشد، گفتیم دو تا دایره همیشه میتونن مجانس همدیگه باشن. هم میتونیم مجانس مستقیم همدیگه باشن، هم میتونن مجانس غیر مستقیم باشن.
اینجا مجانس مستقیمه، نزدیکترین فاصله مرکز تجانس از دایره کوچیک‌تر را به دست آورید. فکر کنید هر کس تونست جواب بده. من کسی به جواب نرسید؟ آقای چاردوی درست بود. میخواید بچه گودرزی بگه؟ گودرزی بگوییم تو چند وقت خبری ازت نیست؟ میخواید صحبت کنی؟ بله؟ از حل نکرد. چهار دوی میتونی توضیح بدی؟ من میکروفون تو باز کنم. آقای سماواتی بگیم ببینه ده آقای چهار داریم بگوییم. دوست عزیز سماواتی باز میکروفون. استاد صدای من هست؟ بله بفهم. استاد اینجا دایره ها چون مماسن نسبت تشو نسبت نسبت تجانس میشه نسبت شعاهاشون، یعنی 3/5 میشه و فاصله مرکز تجانس تا مرکز دو تا دایره نسبت یعنی فاصله مرکز تجانس تا مرکز دایره اول به روی فاصله مرکز تجانس تا مرکز دایره دوم میشه 3/5. خب فاصله مرکز یعنی او تا آر، یعنی او تا مرکز این به روی او تا مرکز اون یکی مرکز همین به علاوه 8
من گوشم به شما ها بفهم. فاصله مرکز تجانس تا مرکز دارایی دوم میشه فاصله مرکز تجانس تا مرکز دارایی اول به علاوه 8. یه لحظه من یه چیزی بکشم. ببینید بچه ها، اولا که چون فاصله مرکز این تا مرکز این 8 فایده، این 3 هستش، اینم 5، پس دقیقا دو تا دایره مماس خارج هستن. مرکز تجانس محل تجانس تجانس مستقیمه، پس مرکز تجانس میشه محل برخورد مماس مشترکه. اینم بد شد، مماس مشترک خارجی و خط و مرز. یه جای اینجا هم بیار قطع کن، اینو مثلا بگید S. من اینو میخوام، S A رو میخوام. چرا S A رو میخوایم؟ به خاطر اینکه نزدیکترین فاصله بین یک نقطه تا یک دایره رو وقتی میخوام به دست بیارم، از این نقطه به مرکز دایره وصل میکنم، S A میشه نزدیکترین، اینجا میشه دورترین. حالا بفرما آقای سماواتی. سماواتی بگو. قد شد؟ استاد اس آ اینجا باید اول اس او رو اس تا او رو به دست بیاریم، بعد منهای شعاع دایره کوچیکه بکنیم. پس بذار من دیگه حل کنم. نداره؟ نه مشکل نه. پس که بتونم برام صدا منو قشنگ بشه. بچه ها دقت بفرمایید، چون خط مرکزن 8 هست، شعاع دایره هم 5 هستش، پس دو دایره ها بر هم مماس برون هستن. آقا نسبت تجانس کا مساوی میشه با آر پرین تقسیم بر آر، که اینجا میشه 5 تقسیم بر 3 مساوی میشه 5 سوم. نقطه او پرین مجانس نقطه او به مرکز S هستش، پس نتیجه میگیم که S O پرین مساوی میشه با K برابر S O. درسته؟ S O پرین هم اینطوری مینویسیم، مینویسمش S O پرین رو مینویسم S O به علاوه O O پرین مساوی میشه با K هم که عدد 5 سوم بود ضرب در S O. O پرین 8ه، اوپرین 8ه، چون 3 به علاوه 5 میشه 8. خود سوالم گفته که 8 هستش. پس اس او اس او رو هم ببرم اون طرف، به جای این میذارم 8 میشه 5 سوم اس او منهای اس او. اس او منهای 5 سوم منهای میشه 2 سوم، پس 8 مساوی میشه با 2 سوم اس او. اگه طرفین وسطین بکنیم اینجا اس او میشه 12. خب من اس آ رو میخوام، از این نتیجه میگیم که اس آ به علاوه آ او شده 12. اس آ این شعاع دایره کوچیک است، به علاوه 3 شده 12، پس اس آ میشه چند؟ اس آ میشه 9 باره. این هم از این. پس این سوال راحتی بود. ما که در مورد تجانس دایره ها گفتیم قبلا. بینسید تا من شیل به سال بعدی بردم. حتی سال بعدی ما دیشب توی گروه فرستادیم، حالا تو گروهتون هم هست، من بنویسم پای تخته. سوال بعدی این هستش که آقا در شکل مقابل، سوال 4، در شکل مقابل آپین بپین مجانس آبی به مرکز او و نسبت 1/3 است، اگر
آبی مساوی 6 و فاصله دو پاره خط آبی و آبی برابر 2 باشد، مساحت مثلث آ و بی را حساب کنید. حالا مثلا یه همچین شکل، این او، این پاره خط آپریم بپرینه، این هم پاره خط آبی هسته. حالا مثلا این نراته حالا این آپریم بپرینه، عدد این فقط بودیم که 6 سانتی متره. کی میگه؟ بله برای یه سکون ببینید بچه ها، دوباره همینطور که دوستانتون دارم میگن، آپرین بپرین مجانس آبیه، پس نتیجه اندازه آپرین بپرین مساوی میشه با کا برابر اندازه آبی. کا چنده اینجا؟ 1/3. آبی چنده؟ 6. پس میشه چند؟ این میشه 2. من برای اینکه مساحت رو بخوام حساب بکنم ارتفاع رو میخوام، از اینجا عمود کنید بر این زل و
وقتی بر این عمود باشه ادامه این بر این یکم عموده، چون دو تا خط با هم موازی هستن. مثلث او آپرین او بپرین، آقا مثلث آپرین او بپرین متشابه با مثلث او بی. اصلا قضیه اصلی تشابهی، وقتی این خط با این خط موازی باشه دو تا مثلث با هم متشابه هستن. فاصله اینو داده دو، فاصله از اینجا تا اینجا دو، حالا شکلی خیلی درست نیست، این دو واحد هستش. اگه اینم اسمشو بذارید H به دست میاد. آقا نسبت ارتفاعات دو مثلث عرضم بزرگشون متشابه با نسبت تشابه یکسانه. نسبت ارتفاعها مساوی با نسبت تشابه. نسبت تشابه هم همون نسبت تجانس اینجا. پس میگیم اندازه OH پیرین به OH مساوی شده با یک سوم. OH پیرین که خودش OH پیرین رو خودش رو میدینیم. OH پیرین به علاوه دو این شده یک سوم. باید طرف وسطی ساده اینجا OH پیرین میشه یک. حالا که شد یک دیگه راحت به دست میاد. اس او بی میشه یک دوم قاعده، یعنی آبی ضرب در ارتفاع یعنی او اچ میشه یک دوم قاعده تون بچه ها شیشه، ارتفاع تون هم شد سه، پس میشه جواب چند؟ نو. این هستیم. چون شاید فرصت نداشتیم حالا من یه مقدار دارم سریع تر میگم. اون دوستان که تو اسکای روم نتونستن حاضر بزنن حتما با آقای ملکیان زنگ بزنن، پیام بدن، بهم یه جوری بهش اطلاع بدن، چون قرار بر این شد که اون آقایون که امروز غایب هستن اولیاشون بیان مدرسه توضیح بدن. زنگ بزن به خود آقای ملکیان تا آخر زنگ توضیح بده که کجایی. البته گروه شاد آقای ملکیان هم چک میکنن. خب بریم یه سوال دیگه هم بگیم، فکر میکنم فرصت داریم. درسته بچه ها فرصت هست هنوز؟ تا چه زنگه؟ پس وقتی چی نمیم یعنی فرصت داریم دیگه. آقا دو دایره سال پنج، دو دایره به شعاهای پنج و سه مجانس یکدیگر، مجانس یکدیگر. خب اگر طول مماس مشترک، اگر طول مماس مشترک خارجی 4 رادیکال 6 باشد، فاصله مرکز تجانس، تجانس مستقیم، اصلا وقتی مماس مشترک خارجی مستقیم از مرکز دایره کوچکتر را به دست آورید. خب فکر کنید در مورد اینه.
خب کسی حواسش هست به این سوال؟ بچه صدای من میاد اصلا؟ بله صدای من میاد؟ کسی صدای منو میشنوه؟ دو تا دایره به شعاع 5 و 3 مجانس یکدیگر هستن. ببینید یکی از دایره ها رو مثلا بگید این دایره، دایره دوم بگید این، مثلا بذارید یکی شده بزرگ تر از این، مثلا این. خب عرضم به حضور شما مماس مشترک خارجی رو داده، فرض کنید اینجا این تکه 4 رادیکال 6ه، اینم که مثلا میگیم S، این O مثلا، اینم O پریم، نسبت 3 و 5، این 3 هستش این به 5. آقا K مثلا میشه با R به R پریم یا R پریم به R، اینجا میشه عدد 5/3. سوال چی را از شما خواسته؟ فاصله مرکز تجانس از من یعنی S O رو خواسته. خیلی ساده، اگه کسی تجانس هم تازه بلد نباشه به راحتی میتونه از تالس هم کمک بگیره. اول شما اوپنو برید به دست بیارید. آقا مماس مشترک خارجی فرمول داشت، مشترک خارجی فرمولش این بود رادیکال دی به توان 2 منهای پرانتز آر منهای آر پریم به توان 2. دی چنده نمیدونیم، این شده 4 رادیکال 6. پس اگه جایگذاری کنم رادیکال دی به توان 2 منهای پرانتز 5 منهای 3 به توان 2، اونم 4 رادیکال 6. دو طرف رو به توان 2 برسونید، دی به توان 2 میشه خودش 5 منهای 3 میشه 2، توان 2 هم 4، توان 2 این طرف رادیکال از این بار میشه 96، از اینجا دی به توان 2 میشه 100، پس نشه دی میشه چند؟ 10. درست شد؟ حالا خیلی ساده آقا اوپرین مجانس او، پس نشه اس اوپرین مساوی میشه با کا برابر اس او. اس اوپرین از دو تیکه تشکیل شده، اس اوپرین میشه اس او به علاوه او اوپرین، اونم که میشه کا یعنی 5/3 ضرب در اس او. جای گذاری کنید اس او، اس او رو اجازه بدید من برام بود اوپنین 10 میشه، اس او اگه بره اون طرف کم بشه میشه 3/3، کم که میشه میشه 2/3 اس او. طرف وسطی اگه بکنید میشه 15 اس او، پس میشه چند؟ 15 سانتی متر. اینم از این. درست شد؟ خب من نمیدونم چرا صدای من، کسی جواب صدای من رو نداد. بچه خسته نباشید، حالا تا جلسه آینده.